سال بعد، سال باد، سال بعد، سال باد، سال عشق، سال شک، سال روزهای دراز و استقامتهای کم، سالی که غرور گدایی کرد، سال بعد، سال باد، سال پست، سال درد، سال بعد، سال عذاب. زندگی دام نیست، عشق دام نیست، حتی مرگ دام نیست. من عشقم را در سال بد یافتم، من امیدم را در یأس یافتم، مهتابم را در شب، عشقم را در سال بد یافتم.
پیش از تو صورتگران بسیار از آمیزه برگ‌ها آهوان برآوردند، یا در خطوط کوه پایه‌ای رمه‌ای که شبانش در کج و کوک ابر و ستیر کوه نهان است، یا به سیری و سادگی در جنگل پرنگار مه‌آلود گوزنی را گرسنه که ماغ می‌کشد. دو خطوط شباهت را تصویر کن، آه و آهن و آهک زنده، دود و دروغ و درد را که خاموشی تقوای ما نیست. سکوت آب میتواند خشکی باشد و فریاد آتش، سکوت گندم میتواند گرسنگی باشد و غریب پیروزمند قحط، همچنان که سکوت آفتاب ظلمات است. اما سکوت آدمی فقدان جهان و خداست. غریب را تصویر کن. عصر مرا در منحنی تازیانه به نیش خط رنج، همسایه مرا بیگانه با امید و خدا و حرمت ما را که به دینار و درم برکشیدند و فروخته. تمامی الفاظ جهان را در اختیار داشتیم و آن نگفتیم که به کار آید، چرا که تنها یک سخن در میانه نبود: آزادی. ما نگفتیم، تو تصویرش کن. روز قصیده بامدادی را در دلتای شب مکرر می کند و روز از آخرین نفس شب پر انتظار آغاز می شود و اکنون سپیده دمی که شعله چراغ مرا در تاقچه بیرنگ می کند تا مرغکان بومی رنگ را در بوته‌های خالی از سکوت خواب برانگیزد. پنداری آفتابی است که به آشتی در خون من طالع می شود. اینک محراب مذهب جاودانی که در آن عابد و معبود و عبادت و معبد جلوه‌ای یکسان دارند. بنده پرستش خدای می کند، هم از آن گونه که خدای بنده را. همه برگ و بهار در سرانگشتان توست، هوای گسترده در نقره انگشتانت می سوزد و زلالی چشم ساران از باران و خورشید سیراب می شود. زیباترین حرفت را بگو، شکنجه پنهان سکوتت را آشکار کن و هراس مدار از آن که بگویند ترانه‌ای بیهوده می‌خوانید، چرا که ترانه ما ترانه بیهودگی نیست، چرا که عشق حرفی بیهوده نیست. حتی بگذار آفتاب نیز بد نیاید به خاطر فردای ما اگر بر ماش منتی است، چرا که عشق خود فرداست، خود همیشه است. بیشترین عشق جهان را به سوی تو می آورم از معبد فریادها و حماسه ها، چرا که هیچ چیز در کنار من از تو عظیمتر نبوده است که قلبت چون پروانه‌ای ظریف و کوچک و عاشق است. ای معشوقی که سرشار از زنانگی هستی و به جنسیت خیش غره‌ای به خاطر عشقت، ای صبور، ای پرستار، ای مؤمن.
پیروزی تو میوه حقیقت توست. رگبارها و برف را، طوفان و آفتاب آتش بیز را به تحمل و صبر شکستی. باش تا میوه غرورت برسد. ای زنی که صبحانه خورشید در پیراهن توست. پیروزی عشق نصیب تو. از برای تو مفهومی نیست نه لحظه‌ای. پروانه‌ای است که بال میزند یا رودخانه‌ای که درگذرد. هیچ چیز تکرار نمی شود و عمر به پایان می‌رسد. پروانه بر شکوفه‌ای نشست و رود به دریا. در شب سرد زمستانی کوره خورشید همچون کوره گرم چراغ من نمی سوزد و به مانند چراغ من نمی افروزد چراغی هیچ، نه فرو بسته به یخ ماهی که از بالا می افروزد. من چراغم را در آمد رفتن همسایم افروختم در یک شب تاریک و شب سرد زمستان بود. باد میپیچید با کاج در میان کومه ها خاموش. گم شد او از من جداست این جاده باریک و هنوزم قصه بر یاد است این سخن آویزه لب که می افروزد که می سوزد. چه کسی این قصه را در دل می اندازد؟ در شب سرد زمستانی کوره خورشید همچون کوره گرم چراغ